بله سلام علیکم بفرمایید. سلام علیکم آقای انصاری. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. درود خدا بر شما. علی هستم از خوزستان. علی جان از خوزستان، بفرمایید برادر عزیز. آقای انصاری، من حقیقت بعد 5-6 ماه میخوام با شما صحبت کنم چون فرکانس شبکه‌تون نداشتم و خیلی خوشحالم هم که دارم با شما صحبت میکنم. سلامت باشید برادر، بزرگوارید. من الان یه 10-20 دقیقه است که نشستم با برنامه‌تون. خب فقط میخواستم راجع به این کلیپ آخری بگم که اگه تارا صوتی آدم خب از آلموتور 14 باشه میتونه 12,000 مرتبه یا علی بگه. و تو تا میخوای 12,000 مرتبه بگی چه میدونم پیاده وقتی یه نظر پرشک و برگشتیه. و از احمد جان خواهش میکنم تصویر آقای انصاری رو بیاره جلوتر، ما 5-6 ماه ندیدیمش. خیلی ممنون میشم از آقا احمد. سلامت باشید. علی جان در مورد اعداد و ارقامی که این آخوندا میگن زیاد شما گیر ندید، اینا واقعا چرتکه هستن. یعنی دیدید که از 700 تا 800 یک شماره رو نمیتونه انتخاب. انصاری ببین، آقای انصاری میگن کسی که ایمان ندارد حیا ندارد. درست. دیگه این جنبندی هست. درست. تشکر علی جان، الله مطال حفظتون کنه. آقای انصاری یه 30 ثانیه به من فرصت بده، میخواستم یه مطلبی رو بگم. بفرمایید برادر عزیز. میخوام بگم برای بیداری مردم. ببین من پارسال ازدواج کردم. خب 5 ماه روزگار سر نوبت بودم تا 3 میلیون ازدواج گرفتم. 5 ماه. حالا میخوام ببینم برای این ملت بگم که از خواب بیدار بشن. میخوام بگم این همه بودجه 25 میلیونی برای پراید خرابه از کجا اومده؟ نفری 25 میلیون میخوام بدم. میخوام ببینم این بودجه از کجا اومده و چطور ما پاسا برای 3 میلیون وام ازدواج 5 ماه ایستادیم. حالا یه دفعه همه مردم میخوان 25 میلیون بدن. مردم اشتباه میکنن ثبت نام کنن. با خدا تا 6 سال باید قسط بدم، تا 6 سال نمیتونم پراید عوض کنم، نمیتونم پراید بفروشم چون سند گیرا بانکه. مردم اشتباه نکنن. موفق و معید. خدا نگهدار آقای انصاری عزیز. تشکر از شما برادر عزیز. علی جان از